اوف. تو الان چه شده؟ تو که منو ول نمی کنی نه؟ ها؟ یه بار دیگه تکرار کن. به درخواست عمو جان طلاقم نمیدی؟ چرت نگو حاله. این کلمه رو یه بار دیگه از ذهنت بشنوم کشتم تو. ببخشید. من آدمی نیستم که سر حرفم نمونم و عقب بکشم حاله. تو ولی زنمو آی خدا، چطور بهت اطمینان بدم آخه ها؟ الان برای چی داری گریه میکنی؟ چرا بی دلیل گریه میکنی؟ دلیل دارم. خب به منم بگو دلیلت چیه ها؟ چرا مانعش شدین؟ میذاشتین بره. بس کن، تو رو خدا بس کن. چطور میتونستم بذارم بره؟ همین یه دونه پسر رو دارم، از سایه دستمو. اون پسر من نیست. خیلی دلمو شکونده. من تا آخر عمر دیگه بهش نگاه نمی کنم. باشه نگاه نکن، میتونی چشماتو ببندی. یعنی شما این ازدواج رو قبولش کردین مگه نه؟ من میتونستم اون بلده چطور بازی بده. اول موقع پسر رو زد، الان موقع پدر رو. دیگه داری شورشو در میاری. چرت و پرت نگو. اون برادر زادن به خجالت بکش. باشه پس من توی این خونه نمیمونم. من از اینجا میرم. بس کن دیگه شهناز، بس کن. التماست میکنم بس کن. اون دیگه واسه خودش مرد شده. به اینجاش فکر نمی کنی؟ میخوای من عصای دستمو بندازم بیرون؟ به مردم چی جواب بدم؟ ها؟ مردم نمیپاستن چرا پسر جوون تو از خونه انداختی بیرون؟ بی خیال شو دیگه. دیگه شورشو در آوردی. خاله صبیحه و عروسش اومده. پیش مامان بزرگ نشستن. شما رو صدا میزنن. بفرما. مصیبت. سر و وضعتو درست کن. بالاخره که باید ببینیشون. گرفتار شدیم. توی این خونه کسی نمیتونه راحت باشه. راحتی که به کنار نمیذارن راحت گریه هم بکنن. خواهش میکنم بس کن. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.